درود عزیزای دلم، دکتر شوبیر هستم و امروز میخوام در مورد درمان سندرم روده تحریک پذیر صحبت کنم و همینطور رژیم غذایی برای کنترل این بیماری رو در اختیارتون بذارم. یعنی لیست بهترین و بدترین غذاها. خیلی سریع بریم سر اصل مطلب. حتما تا انتهای این ویدیو با من همراه باش. مطالب جالب و مهمی در پیش داریم. خب، سندرم روده تحریک پذیر یک اختلال عملکردی روده است که با درد مزمن شکمی همراهه. پس دردی وجود داره که با تغییر عادات روده‌ای همراهه. چه برای یبوست و چه اسهال. خواهم گفت که چه مواد غذایی میتونی میل کنی و چه مواد غذایی اصلا نباید سمتش بری. قبل از این میخوام خیلی سریع راجع به این علائم و راههای تشخیصش و داروهاش برات بگم. علائم: گرفتگی در ناحیه شکمی، درد شکم، نفخ و گاز، یبوست و یا اسهال، تغییر در تعداد دفعات تخلیه مدفوع و همینطور تغییر در ظاهر مدفوع. توجه داشته باش که این چیز عجیبی نیست که مبتلایان به سندرم روده تحریک پذیر هم دچار یبوست و هم دچار اسهال بشن و اینکه علائمی مثل نفخ و گاز معمولاً بعد از تخلیه از بین میرن. تشخیص: در ابتدا آزمایش مدفوع و آزمایش خون. در آخر هم ممکنه کولونوسکوپی نیاز باشه تا خیالمون راحت بشه که منشأ علائم شما بیماری التهابی روده و یا سرطان نیستش. روش‌های تشخیصی بعدی شامل CT اسکن، اندوسکوپی و آزمایش نارسایی لاکتوزه. اگر تا الان سابسکرایب نکردی حتما برای ویدیوهای بیشتر کانال دکتر شوبیر رو سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو هم فعال کن تا هرگز ویدیوهای جدیدی که میذارم رو از دست ندی و بتونی به رایگان ویزیت بشی. درمان: داروهای مخصوص سندرم روده تحریک پذیر. داروی اول ایلاکسادولین. این دارو با کاهش انقباضات عضلانی، کاهش ترشح مایعات در روده و افزایش حجم ماهیچه‌ای روده مشکل اسهال رو حل میکنه. عوارض جانبیش حالت تهوع، درد شکمی و یبوست خفیفه. داروی دوم لیناکولوتاید. این دارو هم ترشح مایعات در روده کوچک رو افزایش میده تا به دفع مدفوع کمک کنه. این دارو باعث اسهال میشه و برای کسانی که مشکل سندرم روده تحریک پذیر با یبوست دارن خوبه. داروی سوم آلوزترون برای شل کردن روده بزرگ و کند کردن حرکت مواد استفاده میشه. این دارو برای درمان اسهال شدید در خانم‌هایی که روش‌های درمانی دیگه روشون جواب نداده. لازم به ذکر که این دارو برای استفاده مردان تایید نشده. داروی چهارم لوبیپراستون. این دارو ترشح مایعات در روده کوچک رو افزایش میده. با این کار به دفع مدفوع کمک میکنه. این دارو برای خانم‌هایی که مشکل یبوست دارن و تنها زمانی تجویز میشه که باز سایر درمان‌ها روی شما جواب نداده باشه. داروی پنجم ریفاکسیمین. این یک آنتی بیوتیکه که رشد باکتریایی رو کاهش میده و به دنبالش اسهال رو بهبود میده. مصرف این دارو 30 تا 60 دقیقه قبل از غذا خوردن توصیه میشه. خب حالا بریم سر اصل مطلب، یعنی رژیم غذایی. قبلش اینم بگم که اگر تا الان این ویدیو رو لایک نکردی حتما همین الان لایکش کن. با این کارت به خیلیا کمک میکنی تا به این ویدیو دسترسی داشته باشن و بیماری و دردشون کم بشه. شماره 9 فیبر زیاد. افزایش مصرف فیبر برای کاهش و بهبود علائم سندرم روده تحریک پذیر ثابت شده است. فیبر بالا اون علائمی از سندرم روده تحریک پذیر که با یبوست همراهه رو بهبود میده. هدف در اینجا حداقل 30 گرم فیبر در روزه. شاید بهتر باشه از مصرف لبنیات خودداری کنیم و یا گزینه‌های فاقد لاکتوز رو انتخاب کنیم.
اینو به ویژه برای اونایی میگم که بدنشون نمیتونه لاکتوز رو هضم کنه. اگر جزو این دسته هستی بهترین کار اینه که سعی کنی مصرف محصولات لبنی رو کاهش بدی یا گزینه‌های بدون لاکتوز رو انتخاب کنی. شماره 8 کاهش مصرف سیر، پیاز، گندم، انبه، توت سیاه و مواد غذایی حاوی نشاسته ذرت با فروکتوز بالا که خودش یک شیرین کننده مصنوعیه و متاسفانه در چند دهه اخیر به سرعت جایگزین شکر شده. چون هم ارزان‌تره و هم شیرین‌تر. شماره 7 کافئین. در صورت ابتلا به سندرم روده تحریک پذیر بهتر از مصرف کافئین خودداری کنیم. چون کافئین محرک قوی برای روده به حساب میادش. این یعنی باعث تحریک سیستم گوارشیت میشه و فعالیت دستگاه گوارشت رو افزایش میده. این میتونه اسهال رو شدیدتر یا بدتر بکنه. بنابراین اگر سندرم روده تحریک پذیر از نوع اسهالی داری، کافئین 100% باعث بدتر شدن علائمت میشه. شماره 6 گلوتن. اثبات شده که اجتناب از گلوتن علائم سندرم روده تحریک پذیر رو حتی در شرایطی که بیمار به بیماری سیلیاک هم مبتلا نباشه کاهش میده. یک تحقیق علمی انجام شد که طبق اون 6 هفته رژیم غذایی بدون گلوتن به افرادی که درگیر سندرم روده تحریک پذیر بودن داده میشه. نتیجه به بهبود قابل توجه علائم این بیماری می انجامه. حالا گلوتن در چه چیزهایی پیدا میشه؟ گلوتن از جو و گندم میادش. پس هر غذایی که از این دو به دست اومده حاوی گلوتنه. مثل نان. پس اگر از این محصولات زیاد استفاده میکنی بدون گلوتنش رو تهیه کن. حتی نان بدون گلوتن هم فروش میره. شماره 4 اجتناب از سوربیتول و مانیتول. الان شاید بپرسی این دو کجا استفاده میشن؟ خب حتما تبلیغات مواد غذایی بدون قند رو زیاد دیدی. مثل آدامس های بدون قند. در اینها معمولاً از سوربیتول به عنوان شیرین کننده استفاده میکنن. پس اگر مقدار زیادی آدامس بدون قند میجوی، این کار میتونه به اسهال منجر بشه. پس علائم سندرم روده تحریک پذیر افزایش پیدا میکنه. سوربیتول و مانیتول در مارچوبه، هلو و سیب هم پیدا میشن. به ویژه سیب که سوربیتول زیادی داره. شماره 3 اجتناب از غذاهای پرادویه. به ویژه اگر بیشتر از 10 بار در هفته غذاهای پرادویه میل میکنی، مطمئناً داری کارو برای معده‌ات سخت‌تر میکنی. شماره 2 اجتناب از نوشیدنی‌های گازدار. همه میدونیم که نوشیدنی‌های گازدار منجر به افزایش گاز و نفخ میشه که این نفخ علائم سندرم روده تحریک پذیر رو بدتر میکنه. نمونه‌هایی از این قبیل شامل نوشابه، ماء و شعیر، دوغ گازدار و حتی آب گازداره. شماره 1 اجتناب از مصرف الکل. نوشیدنی‌های الکلی به خصوص اگر زیاد استفاده کنی با اسهال، تهوع و درد شکم همراهه و مطمئناً یک روز بعد از نوشیدن الکل علائم سندرم روده تحریک پذیرت بدتر میشه. سپاس فراوان که این ویدیو رو لایک کردی و حالا میتونی با ارسال لینک این ویدیو به دوست و آشنایانت بهشون نشون بدی که به فکر سلامتیشون هستی. همینطور که میبینی ویدیوهای دیگه ای هم هستن که میتونی به سادگی یک کلیک از مطالبشون بهره مند بشی. دوستتون دارم. مراقب همدیگه باشید عزیزای دلم. بدرود.